سلام دوستان خوبم. امیدوارم که روز و شبتون به خیر و نیکی باشه. هفتمین قسمت از دنیای جالب و شنیدنی داستان‌های ضرب‌المثل‌های زبان و ادبیات کهن فارسی رو با هم گوش میدیم. چشم‌های زیباتون رو به روزمرگی‌های دنیای امروزی ببندین و جرعه آرامش رو به خودتون هدیه بدین. من سودابه هستم و خوشحالم که با شما همراه شدم. لطفاً تا انتهای داستان همراه من باشین و لذت ببرین. این داستان سنگی که هیچ وقت پرتاب نشد، بر اساس ضرب‌المثل سنگ بزرگ علامت نزدنه. داستان از این قراره: در روزگاران دور در دل شهری پر هیاهو و آفتابی مردی زندگی می‌کرد که اگرچه حکیم و شوخ طبع بود، اما گاهی هم مانند همه مردم از کوره در می‌رفت و عصبانی می‌شد. نامش ملا نصرالدین بود، مردی که هم قصه های خنده‌دارش ورد زبان مردم کوچه و بازار بود و همگاهی کارهاش باعث شگفتی و حتی تأمل می شد. روزی از همون روزا ملا که طبق معمول با چارق‌های پارش در بازار قدم می زد و برای خودش آواز می خوند، ناگهان با مردی تندخو و پرمدعا روبرو شد که از قضا دل خوشی هم از ملا نداشت. چند کلامی بین اونها رد و بدل شد که بیشترش با طعنه و کنایه بود و نمیدونم یه دفعه چی شد که دعوا بالا گرفت و هر دو عصبانی شدن. مرد پرمدعا فریاد زد: فردا درست وقت اذان ظهر میای تو میدون شهر. اگه مردی بیا اونجا مسابقه میدیم تا معلوم بشه زور کی بیشتره و حرف کی بیشتر خریدار داره. ملا هم که در اون لحظه خونش به جوش اومده بود و هیجانی شده بود گفت: حتما میام تا بدونی با چه کسی در افتادی. مرد بد اخلاق رفت و ملا هم در حالی که ریششو میخاروند به سمت خونه برگشت. اما همین که وارد حیاط شد و کنار حوض نشست، فکری به سرش زد. گفت اگه بخوام این مرد رو شکست بدم باید یه چیزی تو چنته داشته باشم. شمشیر؟ نه، من که اهل شمشیر نیستم. چوب؟ نه. شاید، اما پیداش کردم. سنگ. یه سنگ بزرگ بر میدارم و اونجا جلوی جمع پرتابش میکنم تا همه بفهمن با کی طرف هستن و اون مرد پرمدعا هم حساب دستش بیاد تا دیگه با من در نیفته. فردای اون روز مردم شهر که خبر دعوای ملا و اون مرد بد اخلاق رو شنیده بودن، دمدمای ظهر در میدون شهر جمع شدند. زن و مرد، پیر و جوان همه اومده بودن که ببینن این بار ملا نصرالدین چه معرکه‌ای به پا میکنه. و ناگهان نگاه ها به سمت ملا چرخید. ملا از دور پیدا شد، اما دست خالی نیامده بود، بلکه پشتش خم شده بود و عرق از پیشونیش میچکید. چرا؟ چون داشت یه سنگ بسیار بزرگ و که بیشتر شبیه یه تخت سنگ بود تا قلوه سنگ با طناب میکشید. همه در میون مردم پیچید. یکی گفت: خدایا
ملا با این سنگ میخواد بجنگه؟ دیگری گفت نه بابا، شاید میخواد باهاش خونه بسازه. ملا با 1000 زحمت سنگو در گوشه ای از میدان گذاشت. نشست، نفسی تازه کرد و زیر لب گفت فقط کافیه بلندش کنم و پرتش کنم. یه بار، فقط یک پرتاب، تمام، تا به این مرد نشون بدم با کی در افتاده. اما وقتی بلند شد و دست به سنگ زد تا اون رو بلند کنه، دید تکونم نمیخوره. فشار آورد، زور زد، عرق ریخت، آخ گفت، اما هیچ. سنگ همونجا مثل کوهی نشسته بود و انگار به ملا پوزخند میزد. مردم که صحنه رو میدیدن اول ساکت شدن، بعد کم کم لبخند بر لبانشون نشست. یکی از میون جمع گفت ملا جان، سنگ بزرگ علامت نزدنه. چرا با خودت سنگ به این بزرگی آوردی؟ پس لابد نمیخواستی پرتابش کنی. صدای خنده‌ای بلند شد و سپس همه یک صدا این جمله رو تکرار کردند. ملا، سنگ بزرگ علامت نزدنه. و این جمله شد ضرب المثلی که از اون روز تا امروز مونده. مولا نصرالدینم که دیگه فهمیده بود چه دسته گلی به آب داده و تو عصبانیت و بدون فکر تصمیم اشتباه گرفته، با خنده بلند و معروفش گفت البته خودم میدونستم نمیتونم این سنگو بلند کنم و این کار اصلا شدنی نیست. فقط خواستم درس عبرتی به این مرد و شماها بدم که دیگه کسی بی خود کسی رو به جنگ دعوت نکنه. بعدم چوب دستیشو برداشت و کمرشو راست کرد و آروم از میون جمعیت رد شد و رفت، در حالی که هنوز زمزمه مردم به گوش می رسید. سنگ بزرگ علامت نزدنه. از اون موقع هر وقت کسی کاری رو که توان انجام اون رو نداره ولی بدون فکر و بررسی جوانب کار میگه اون کار رو انجام میده، این ضرب المثل در یادها تداعی میشه. بله عزیزانم، بهتره قبل انجام هر کاری جوانب اون کار رو بررسی کنیم که مصداق این ضرب المثل نشیم. حالا عزیزان من، چشماتون رو به آرومی ببندین و خودتون رو در مزارع سبز با صدای پرندگان خوش آواز و هوایی دلچسب زیر درخت گیلاس با شکوفه های صورتی رنگش در نظر بگیرید و آرامش رو به ذهن و بدنتون هدیه بدین. امیدوارم از شنیدن این داستان لذت برده باشید و جرعه آرامش رو به جسم و جانتون هدیه کرده باشین. تو ویدیو بعدی منتظرتون هستم. شبتون در آرامش و نیکی.